فصل دوم. ببخشید آقای چیز، ببخشید. ممنونم خانم ویکت. خواهش میکنم. البته کلوچه ها زیاد تازه نیست. نه تشکر، من برای کلوچه ها نبود. پس برای چی بود؟ برای اینکه آخرش شما منو چیپس کردی. بله درسته، آخرش چیپس دادون کرد. فکر کنم اومدن. بله اومدن. خب پس چرا معطلی؟ خب آخه خیلی هیجان انگیزه. بعد از این همه سال آدم نمیدونه با چه قیافه هایی روبرو میشه. مگه شما اونا رو میشناسی؟ خب آقای دنسر و آقای گریسون رو میشناسم. زمان آقای رابرتسون من دیگه بازنشسته شده بودم. حالا همشون باید حسابی تغییر کرده باشن. خدا میدونه پشت در چه قیافه هایی رو میبینم. خب دیگه اگه در رو باز نکنید دیگه پشت در هیچ قیافه ای رو نمیبینید. بله ببخشید الان میرم. آقای دنسر شما این خیلی خیلی خوش آمدیم. شما باید خانم ویکت باشید. بله خودم. خوب منو شناختیم. خب شما ممکنه پیر شده باشین ولی زیاد عوض نشدید. خانم ویکت من چی؟ من عوض شدم یا نه؟ شما باید آقای گریسون باشین. بله درسته، خودشه. میبینی گریسون، ما برای خانم ویکت همون بچه های شیطون و پرشر و شور چرچل و 5 سال پیش هستیم. خب چه میشه کرد؟ چیزیه که از شما تو ذهن من مونده دیگه. خب شما باید آقای رابرتسون باشین. بله، البته من هیچ وقت افتخار آشنایی با شما رو نداشتم. بله منم همینطور. خب چرا وایسادین؟ بیاین تو. شما نیومدین که تمام روز و زیر بارون وایسین مگه نه؟ بیاین بفرمایین. آقای چیپس منتظره؟ بله این بارون خیلی تند شد. لطفاً چتراب و بارونیاتون رو بدین به من. بله حتما بفرمایید. اوه چقدرم خیس شده. پیرمرد چطوره؟ خوب و سر حال مثل همیشه. فکر نمی‌کردم ما رو به یاد بیاره ولی پشت تلفن هممون رو شناخت. حافظش حرف نداره. من گفتم ولی اینا باورشون نمیشه. شما کاملا درست میگفتید. حالا دیگه با من بیاین، پیرمرد منتظره. سلام بچه‌ها، ببخشید که من نیومدم جلوی در. سلام آقای چیز. سلام. بیاین بشینید و گرم شید. بیاین. واقعا توی این بارون یه بخاری گرم حسابی میچسبه. همینطورم یه چای گرم. من الان میام. البته مواظب باش زیاد به بخاری نچسبی دسته، چون یهو میسوزی. من واقعا از این که دوباره شما رو میبینم خوشحالم. منم همینطور گریسون. امیدوارم این دفعه تکالیفت خوشخط نوشته شده باشه که البته بعید میدونم. آقای چیپس، ما با یه آدم سوال اومدیم پیش شما. به این زودی هم نمیریم. هی رابرتسون، تو استاد سوالات به درد نخوری. از این یه عالم سوال امیدوارم 2-3 تاش اقلن به درد بخور باش. راستی دسته، تو وزارت خارجه چه خبر؟ شنیدم وزیر تابستونا میره جای سرسبز، زمستونا میره جای گرمسیر. همینطوره؟ مثل اینکه اطلاعات شما در این مورد کامله. بله خب بالاخره هر از گاهی اسمتون تو اون روزنامه لعنتی میخونم دیگه. معاون وزیر بودن همینه دیگه، یعنی آدمی که هم کارای خودشو باید انجام بده هم کارای جناب وزیر رو.
البته ممکنه تو هم کارای خودتو بسپری به معاونه. آره تقریبا همینطوره. ای گیسا، استادی تو دانشگاه کمبریج چطوره؟ خوبه؟ البته میدونم که بهت خیلی خوش میگذره، لااقل با یه مش بچه بالغ طرفی. ای مجبور نیستی دنبالشون بدوی تا بلکه درساشونو بخونن. ببینم انگار ریاضی درس میدی، درسته؟ بله ریاضی. خوبه. به هر حال من میتونم شهادت بدم تو ریاضی با استعدادی، چون که هیچ وقت استعداد ادبیاتو نداشتیم. من خیلی سعی کردم از یونانی و لاتین سر در بیارم، ولی خب نشد دیگه. عوضش این رابرتسون خوب سر در میاره، یعنی چطوری بگم زیادی سر در میاره. عقلش جواب تخیلش اون وقتا نمیداد. ببینم هنوزم همینطوره؟ حالا متاسفانه تخیلم جواب عقلمو نمیده. خب دانشجویی دیگه، اونم تو کمبریج، کاریش نمیشه که. حالا از همه این حرفا گذشته، چطور شد که گذارتون این طرف افتاد؟ خب راستش یه روز توی مراسمی توی دانشگاه من مجبور شدم که سخنرانی کنم به عنوان استاد نمونه. خب آفرین. خب من اونجا یاد شما افتادم و از شما اسم بردم. ببینیم پسر ما چقدر حرف کم آورد. بله بعدش رابرتسون اومد پیشم و گفت که یه زمانی محصل شما بوده. بعدم نوبت به یه مهمونی رسید. تو این مهمونی من بعد از کلی سال دنستر رو دیدم. خب قبلا که با هم دیگه آشنا بودیم، هر دوتا اون محصل بروکفیلد بودیم و دانش آموز شما. تو مهمونی خواهرزاده یه آقایی به اسم آفتن تعریف میکرد که ترم جدید به دیدن شما اومده. خب اینجا بود که ما فهمیدیم شما از کنار بروکفیلد جام نخوردیم. بعدم تصمیم گرفتیم بیایم تا شما رو ببینیم. البته کل این قضایا مال 1 سال پیش. پس بالاخره این مراسم و این مهمونی ها بالاخره به یه دردی خورد. شما هنوزم دست از شوخیاتون بر نداشتید آقای چی؟ البته زمان ما کمتر شوخی میکردیم، مگه نه؟ زمان ما که خیلی کمتر. البته یه مایه هایی داشتیم، مگه نه؟ برای تغییر کردن خیلی اتفاقا لازمه، خیلی باید ماجراها رخ بده. همینه دیگه، برای همه ما این ماجراها پیش اومده. حالا شاید برای من یه فرقایی داشته، ولی همیشه یه معلم شلخته و بی انضباط منظم سختگیر بودم، مگه نه؟ آره. خب چای آماده است. چای یا کیک و کلوچه. آفرین هورا. عجب بارونتون دید. با این بارون تند و این بخاری داغ و این چای خوشمزه فکر میکنم حالا اینجا نشستیم. ولی اینطوری آخه ممکنه چیپس رو خسته کنی. نه اصلا به هیچ وجه، خصوصا که الان به یاد یه خاطره جالب افتادم. هی دسته اون قضیه آقا موشه یادته نه؟ موش؟ کدوم موش؟ همون موشی که توی سرپوش ارگ گذاشته بودی. یادم قضیه چیه دنستر؟ به من نگفته بودی؟ یه پسری بود به اسم اوگلیف، تو ارکستر مدرسه ارگ میزد. عجبم خوب میزد، هنوز صداش تو گوشمه. اما خب یه ایرادی هم داشت، یه خورده ترسو بود. این دنسترم تو گروه کور مدرسه بود. یه روز که تمرین داشتیم
میگم تمرین داشتیم چون من و کاترینم ویولون میزدیم. آره یه روز که تمرین داشتیم همه سر جامون منظم و مرتب و ساکت ایستاده بودیم، ولی وقتی اوگلیف بیچاره سرپوش ارگو برداشت همه چی به هم ریخت. یه موش یه مرتبه پرید بیرون. بیچاره اوگلیف قش کرد، از ترس قش کرد. این دنسترم خودش رو لو داد. یهویی همچین از خنده قش و ریسرم که همه فهمیدن کار خودشه. ورو جک شیطان. گوشم دیگه که شیطنت نمی کنی نه باور کنید، یعنی قول میدم شیطنت. به خاطر این کار بدجوری تنبیه شدم. وساطت آقای چیپس و خانم کاترین هم به جایی نرسید. خب اون موقع هنتیم مدیر بود. بعدش دم غروب وقتی که با چشمای گریون یه گوشه نشسته بودم و خیلی دلم تنگ شده بود و داشتم به مادرم و همه مهمونیاش فکر میکردم، وقتی سرمو برگردوندم قیافه مهربون کاترین رو دیدم. اون به من گفت فکر نمی کنی تقصیر خودت بوده دنستر؟ فکر نمی کنی تقصیر خودت بوده دنستر؟ ولی نمیخواستم اینطوری بشه. ولی حالا که شد. ولی این همه تنبیه حقم نبود. تازه اوگلیفم که حالش خوب شد. بله ولی اینا زیاد به هم ربطی ندارن. ولی همه خندیدن، حتی خود اوگلیفم وقتی به هوش اومد خندید. ولی قبول کن که کارت اشتباه بوده. ولی آقای چیپینگ هم یواشکی میخندید. چیپس ممکنه خندیده باشه، ولی آدم واسه یه خندیدن دیگران هر کاری رو انجام نمیده که، مگه نه؟ ولی فقط یه شوخی کوچولو بود. جدی؟ فقط یه شوخی کوچولو؟ شوخی کوچولو اینه؟ ولی من که از همه معذرت خواستم، نخواستم؟ بله. همین کافی نبود؟ چرا؟ به نظر منم همین که اشتباهتو فهمیدی کافیه. شما خانم مهربونی هستی. آقای چیپینگ باید مرد خوشبختی باشه چون همسری مثل شما داره. چیپس هم آدم مهربونیه مگه نه؟ خب بله، مدتی هم هست که مهربونتر شده. جدی میگی؟ بله جدی میگم. خب حتما شما روش تاثیر گذاشتین. اوه چه حرفایی میزنه این پسر بچه ما. خانم کاترین شما منو یاد مادرم میندازی. اونم خیلی مهربونه. دلم خیلی براش تنگ شده. خیلی عزیزم گریه نکن مرد گنده. بیا عزیزم یه دستمانو بگیر اشکو تو پاک کن. آفرین. ممنونم خانم کاترین، ممنونم. بس دیگه. ممنونم خانم کاترین، ممنونم. این دستمال پیش من موند. ایناش راستش میدونستم مال همسر آقای چیپسه. وقتی گریه کردم بهم داد، ولی یادم نمونده بود که چرا گریه کردم و چرا این دستمالو گرفتم. برای اینکه خاطره ها به یاد آدم بمونن انگار باید همیشه باشون زندگی کنی. همیشه. بیایید این دستمال پیش شما باشه آقای چیپس، مثل یه امانت مهم و یه یادگاری با ارزش. همیشه نگهش داشتم. ای کاترین توی فرشته بودی. ممنونم دسته، چیز با ارزشی بهم دادی و خوشحالم کرد. ازت ممنونم. من در مورد همسر شما چیزایی از این طرف اون طرف شنیدم. راستش همیشه میخواستم بیام و ازتون بپرسم آقای چیپس،
چطوری با این خانم مهربون آشنا شدین و ازدواج کردین؟ ولی خب نمیتونستم. حالا بعد این همه سال فکر کنم بتونم بپرسم. بله. از اون سالا خیلی میگذره، خیلی. ولی همه تصاویر روشن و خوشنقش توی ذهن من هستن. هر وقت اراده کنم جلوی چشمام ظاهر میشن، هر وقت که بخوام. سال 1896 بود. اون موقع من یه جوون 48 ساله بودم، سنی که اگه به چیزی عادت کرده باشی دیگه تمومه و نمیتونی ازش دست بکشی. خب من اون وقت رئیس خوابگاهم شده بودم، وضعم عالی بود. تعطیلات تابستون با همکارم رودن رفته بودیم کنار دریاچه. بعد یه هفته رودن مجبور شد منو تنها بذاره، یعنی یه مشکل خانوادگی داشت. یه روز وقتی داشتم از کوه گیبل بالا میرفتم یه دختری رو دیدم که با هیجان داره از بالای یه صخره خطرناک دست تکون میده. فکر کردم مشکلی واسش پیش اومده و کمک میخواد، ولی معلوم شد که داره واسه دوستش دست تکون میده. حالا این وسط یه اتفاق جالبی هم واسه من افتاد. من که رفته بودم نجاتشون بدم، چون با عجله رفته بودم لغزیدم و قوزک پام در رفت. خب اون وقت اونا مجبور شدن منو نجات بدن. افتادم تو خونه. اون دختر کاترین بریچ بود که هر از گاهی بهم سر میزد و واسم خوراکی می آورد. بعدشم که تونستم راه برم لنگ لنگان خودمو به جلوی کلیسای اون منطقه میرسوندم. کاترین هرچند دوستش رفته بود اما خودش مونده بود. کاترینم با دوچرخش می اومد تا اینکه اون روز خاص بالاخره رسید. من وسط بحثمون به کاترین گفتم خانم بریچ شما یک زن متجدد هستید. چطور؟ خب به خاطر نظراتتون. نظرات من مگه برای شما عجیبه؟ چرا همچین فکری میکنید؟ چون که همیشه با تعجب به حرف من گوش میکنید. خب شما یک خانم معلمی هستید که موقتاً بیکار شده. معتقدید که زنها باید به دانشگاه برن و حق رأی داشته باشن. بعدش اینکه آثار ایبسن رو میخونید و به برنارد شا و ویلیام موریس گرایش دارید. با دوچرخه این طرف اون طرف میرید و خلاصه خانمی هستید که تو روزگار ما بهش میگن یک خانم متجدد. شما با این نظریات و این حرفا مخالفی؟ خب زیاد در موردش فکر نکردم. به نظرتون من آدم غیر قابل تحملی هستم؟ نه به هیچ وجه. حالا دوست دارم شما در مورد من صحبت کنید. خب شما هم یه مرد میان سالی هستید که روزنامه تایمز میخونه و با نوآوری مخالفه. قبلا فکر میکردم آدمایی مثل شما باید خیلی کسالت آور باشن، ولی میبینم که اصلا اینطور نیست. که اینطور پس شاید خیلی از مشکلاتی که ممکن بود برامون پیش بیاد اینطوری از بین بره. متوجه نمیشم. خانم بریس شما با من ازدواج میکنید؟ چقدر ناگهانی.
یعنی نوع گفتن من در جواب شما تاثیر میذاشت؟ خب من نمیدونم چی بگم آقای چیپینگ. تو مدرسه منو چیپس صدا میکنن. بله. پس منم از این به بعد چیپس صدات میکنم. متشکرم. اما باید واقعیت‌های دیگه ای رو هم برای شما بگم. مثلا چی؟ خب من یک آدم متوسط هستم. درجه تحصیلی من متوسطه. یک معلم متوسطی هستم که چون اون نظم مورد انتظار رو ندارم همیشه برام دردسرهایی درست میشه. فکر نکنم هیچ وقت اونطور که باید و شاید ترقی کنم. خب اینا چیزای مهمی نیستن. بعدش این که شما باید با همسران مدیران دیگه خوابگاه زندگی کنید و بین یه مش پسر بچه شیطون. خب من بچه ها رو دوست دارم، برای همینم معلم شدم. پس امیدوارم بتونی با احساسی خوب و با شادی با من زندگی کنی و من در واقع ارزششو داشته باشم. این چه حرفیه؟ من فکر میکنم شما اتفاقا شغل بسیار خوبی دارین. راستش میترسیدم آخرش با یه مشاور املاک یا یه دلال یا یه دندون پزشک ازدواج کنم. میدونین رئیس خوابگاه یه مدرسه شبانه روزی بودن کار مهمیه، با همه کارهای دیگه فرق میکنه. قبول نداری؟ نفوذ کردن در آدمایی که رو به رشدن و برای آینده مهمن کار آسونی نیست. خب من در مورد کارام اینطوری فکر نکرده بودم، ولی تمام سعی خودمو میکنم که کارمو درست انجام بدم. فقط همین. شما آدم قابل احترامی هستید، اونقدر که نمیشه شما رو جناب آقا صدا نکرد. بله آقای چیپس. آقای چیپس. آقای چیپس دیگه زندگی من عوض شده بود. کاترین زندگی منو تغییر داد، چیزی که هیچ وقت فکرشم نمی‌کردم. خب بله، همیشه همینطوره. ازدواج برای هر کسی یک تحوله، ولی برای آقای چیپس یه تحول بزرگ بود. ما همون وقت اینو احساس میکردیم. من تا قبل از ازدواج یه آدم خشک و بی تفاوت بودم، هرچند که اعضای مدرسه از من خوششون میومد، اما محبوب نبودم. 25 سال از حضورم تو مدرسه بروکفیلد میگذشت. من به ورطه پوسیدگی افتاده بودم. این یه واقعیت بود، واقعیت. من حس ابتکار نداشتم، اما ورود کاترین همه چیزو عوض کرد. همه چیزو. در خودم احساس شوخ طبعی غریبی میکردم. منظم شدم. همین نظم سختگیری‌های منو کم کرد. محبوبیت من بیشتر شد و من کم کم لطیفه‌های کوچیک و سر کلاس میگفتم. کاترین با عقایدی که داشت، با معلوماتش و با نگاه دقیقش افق نگاه منو از برج باروهای بروکفیلد بالاتر برد. با جهان پهناوری آشنا شدم که بروکفیلد فقط یه جزیره کوچیک بود در برابر این دریای بزرگ. خب ما همیشه با هم بحث و بگو مگو داشتیم. گاهی از من میخواست که بچه ها رو به خاطر اشتباه ببخشم، گاهی هم ازم میخواست که تنبیهشون کنم. کاترین همیشه نگاه و
دیدگاه منو تصحیح میکرد. من ماجرای بازی با تیم مدرسه پاپلر هنوز یادمه. چه عمل عجیب و متحورانه‌ای بود، اونم توی اون زمان. پاپلر؟ خب اهمیتش در چیه؟ بروکفیلد مدرسه اشرافه، مدرسه ثروتمندها، ولی مدرسه پاپلر زیر نظر یک کلیسا تو شرق لندن اداره میشد. بروکفیلد هم از این مدرسه حمایت میکرد. خب اون زمان شاگردای مدرسه و اولیاشون برای نشون دادن سخاوتشون به این مدرسه کمک مالی میکرد. کاترین پیشنهاد داد که یه تیم فوتبال از اون مدرسه بیاد به بروکفیلد، بعدش با شاگردای یکی از کلاسای 11 بروکفیلد مسابقه بده. یه پیشنهاد عجیب. چطور میشد که بچه‌های فقیر یه مدرسه فقیرتر بیان بین این پسرای پولدار متعلق به طبقات بالا؟ همه مخالف بودن. آره وقتی خبر به ما رسید ما هم به عنوان شاگردای مدرسه مخالف بودیم، ولی من طرفدار کاترین بودم. آخرش هم موفق شد. کی بازی رو برد؟ تیم پاپلر با تیم دوم مدرسه بروکفیلد مسابقه داد و توی یه بازی عالی 5-7 باخت. عجب. روز خوبی بود، با هم چایی خوردیم. من بردمشون پیش مدیر مدرسه، بعدشم وقت غروب تا ایستگاه راهن بدرقشون کردم. سالها بعد، زمان جنگ، شاید 1 سال بعد از شروع جنگ، وقتی یه اردوگاه نظامی نزدیک بروکفیلد تأسیس شد، یه سرباز اومد به ملاقاتم. گفت که اسمش جیمز. سلام آقای چیپس. سلام پسرم. اسم من جیمزه. تو اون اردوگاه نظامی هستم. برات آرزوی موفقیت میکنم. من و دوستانم هیچ وقت شما رو فراموش نمیکنیم آقا. چرا جیمز؟ برای چی؟ یادتون نیست؟ مسابقه فوتبال بین بروکفیلد و پاپلر. من تو اون تیم بودم. تو تیم پاپلر. آها، گفتم قیافت برام آشناست. حالا فهمیدم. اوضاع چطوره جیمز؟ بعدک نیست. فعلا که جنگه و ما ممکنه بریم خط اول. مواظب خودت باش پسرم. شما خیلی مهربونید آقا. شما و همسرتون آدمای خیلی خوبی هستین. وقتی اومدیم تو بروکفیلد میترسیدیم. از اینکه اون بچه پولدارا ما رو تحقیر کنن میترسیدیم. ولی شما و خانومتون با اون مهمون نوازی نذاشتین که ما احساس بدی داشته باشیم. به ما احترام گذاشتین. خب این خیلی ارزش داشت، خیلی. خانومتون با ما صحبت کرد، به ما دلگرمی داد. گفت که ما هیچی از تیم بروکفیلد کم نداریم. گفت ما نباید فکر کنیم که بروکفیلد یا از ما بهترن. ایشون خیلی حرفای قشنگی زد. ما تا مدت‌ها در مورد شما 2 نفر صحبت می‌کردیم. تا مدت‌ها آقا. ما 2 نفر. بله ما 2 نفر. راستی حال خانمتون چطور آقا؟ خوبه که هنوزم به یادش میاری. خیلی خوبه. خب البته بهتره بگم که همه به یادش میارن. نه نمیارن. خودت هم میدونی. دست کم اینجا به یادش نمیارن. شاگردان میان و میرن. همیشه قیافه های تازه. خاطره ها موندنی نیستن. حتی مدیران برای همیشه مدیر باقی نمیمونن. از پارسال که گریبل پیر بازنشسته شد دیگه هیچ کس نمانده که زن منو دیده باشه. میدونی چی شد جیمز؟ زن من مرد. خدای من. کمتر از 1 سال بعد از اون مسابقه، در سال 1898. ما فقط 2 سال با هم زندگی کردیم. خب من خیلی متاسفم آقا. دست کم 2-3 تا از همقطارام خانم شما رو به یاد دارن. اگرچه چند ساعت بیشتر ندیدیمش ولی خیلی خوب یادمون مونده. خیلی خوشحالم. بله، اون روز بزرگی بود. 1 روز بزرگ برای همه ما. مسابقه خوبی هم بود. یکی از بهترین روزایی بود که من تو عمرم داشتم. منم همینطور.
کاشکی امروز همون روز بود. کاشکی. باور کنید از ته قلبم این حرفو میزنم آقا. ما فردا داریم میریم به فرانسه. بله اون رفت فرانسه. 1 ماه بعد خبر رسید که جیمز توی جنگ کشته شده. چقدر تلخ و غم‌انگیز بود. حتما براتون خیلی سخت بوده. خب حتما اینطور بوده. اون روزو هیچ وقت فراموش نمیکنم. هیچ وقت. یه روز بهاری در سال 1898 من تمام بروکفیلد و بین یک کابوس وحشتناک دوان زیر پا گذاشته بودم. شاید که یک راهی به بیرون پیدا بشه. یه مرتبه یه پسری به اسم فاکنر جلومو گرفت. میخواست ازم اجازه بگیره که بعد از ظهر بره به دیدن پدر مادرش. میخواست بره ایستگاه قطار. از حال من بدبخت خبر نداشت. میخواستم فریاد بزنم. میخواستم بگم به من چه مربوطه. هر جهنمی میخوای برو. زن من مرده، بچم مرده، هر دوشون در یک زمان. تو زمانی که یه بچه متولد میشه و یه مادر خوشحال میشه و یه پدر بال در میاره، یه مرتبه همه چی برای من عوض شد. همه چی. اصلا کاش منم مرده بودم. ولی خب فقط سر جنبوندم و بهش اجازه دادم که بره. تو کلاس میزم پر از پاکت نامه بود. پاکت نامه به اسم من. بازشون کردم تک به تک، ولی تو همش کاغذ سفید بود. نمیتونستم فکر کنم که دلیل این کار چیه. هیچ تأثیری بر ذهن من نذاشت. بعدها فهمیدم کار بچه ها که از همه جا بی خبر بودن. برگزاری یه رسم بوده. رسم شوخی ماه آوریل. بله اونا همون روز مرده بودن. مادر و فرزند تازه به دنیا آمده. اونا اول آوریل 1898 منو ترک کردن. هنوز داره بارون میباره. بارون همیشه موسیقی حزن انگیزی داره. خب اینطورا نیست. شاید بیشتر به حال وضع آدم ها بستگی داشته باشه. آقای چیپس، ما نباید این خاطرات رو به یاد شما می آوردیم. اصلا درست نبود. نه پسرم، اصلا لازم نیست که کسی چیزی رو به یاد من بیاره. این خاطره ها سال هاست که با من هستن. سال ها. خب خیلی حرف زدیم. خیلی. فکر کنم اگه میخواین آقای چیپس بازم به خونش رامون بده باید همین الان بریم. به هر حال آقای چیپس چاره‌ای نداره. ما آمدیم که ببینیمش و میخوایم 4 روز با بهترین معلم زندگیمون تنها باشیم. بازم تو احساساتی شدی رابرتسون. ولی اولین روز چقدر زود گذشت. آره خیلی خیلی. بله زود میگذره. تا چشم هم بزنی میبینی وقت شامه. بفرمایید اینم شاهد هسته. پس ما باید زحمتو کم کنیم. شما خیلی بیجا میکنید. یعنی دوست نداری شامو با زنگ مدرسه بروکفیلد بخوری؟ ولی آخه
ما باید بریم. فکر میکنید خانم ویکت این همه وقت تو آشپزخونه مونده که چی بشه ها؟ اگه برید میکشدتون، باور کن. خیلی خوب خیلی خوب، پس انگار چاره ای نیست. نه به هیچ وجه. تازه مگه از جریمه های من نمیترسی؟ باشه میمونی آقای حالا شدین پسرهای خوب هم شما.